سلام دوستان، فکت هستم و در این ویدیو با یکی از مطالب نقشه بیداری بزرگ در خدمت شما هستم. امیدوارم تا انتهای این ویدیو را تماشا بفرمایید. لطفاً سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. مالدک زمانی سیاره‌ای در منظومه شمسی ما بود. هنگامی که موج‌هایی از جنگ به راه افتاد، مالدک نابود شد. کمربند سیارکی بین مریخ و مشتری بقایای این سیاره است. وجود سیاره‌ای بین مریخ و مشتری توسط یوآن تایتوس پیش بینی شده بود و بر اساس پیشرفت عددی فاصله‌های بین سیارات آن زمان مورد بررسی قرار گرفت. اخترشناسان شروع به جستجوی سیاره مفقود شده کردند و به جای آن کمربند سیارکی را پیدا کردند. حدود 95% از هزاران سیارک یا همان سیارات کوچکی که از آن زمان تا اکنون در منظومه شمسی ما کشف شده‌اند، بخشی از این کمربند اصلی سیارک بین مریخ و مشتری هستند. جورج هانت ویلیامستون در نوشته‌هایش درباره بشقاب پرنده‌ها به این سیاره پنجم نام مالدک را داده است. در اینجا به نظریه فرد براون در مورد منشأ پروتون اشاره می‌کنم. او گفت بین مدار مریخ و مشتری کمربندی بیش از 2000 سیارک وجود دارد که از سنگریزهای کوچک گرفته تا توده‌های عظیم سنگ تشکیل شده و در حدود 500 مایل است. اکثر ستاره‌شناسان بر این باورند که آنها بقایای سیاره‌ای هستند که زمانی در آنجا وجود داشته است اما به نوعی از هم پاشیده شده است. او گفت جرم این سیاره عصاآمیز را تقریبا می‌توان 1.5 برابر جرم زمین دانست. اکنون اگر جرم همه سیارک‌ها جمع شوند، آنها فقط کمی بیش از 1/10 جرم زمین را تشکیل می‌دهند. البته این فقط یک تخمین است. با این حال اگر تمام ماه‌ها و سیارک‌ها و پروتون به هم اضافه شوند، در کل جرمی تقریباً 1 برابر زمین به دست خواهد آمد. آیا می‌توان سیاره پروتون را بخشی از سیاره عصاآمیز دانست که تجزیه شده است؟ همچنین قمرهای تمام سیارات دیگر را چه کسی می‌توانست حدس بزند که ماه یکی از بزرگترین بقایای مالدک باشد؟ در حقیقت می شود از سفر به ماه در سال 1969 به عنوان بازگشت به صحنه جنایت یاد کرد. حدس زده می شود که دورترین سیاره یعنی پلوتون واقعا سیاره منظومه شمسی نیست، بلکه سیارک و یا سفینه‌ای بوده و سعی در ایجاد محل و موقعیت برای خودش داشته. پلوتون دارای ویژگی خاصی است که نشان می‌دهد سیاره و یا سیارک نرمالی نیست. طبق قانون به هیچ وجه نباید سیاره‌ای در آنجا وجود داشته باشد، در حالی که همان قانون تعیین می‌کند که سیاره‌ای در جایی که سیارک‌ها در آنجا هستند باید وجود داشته باشد. پلوتون چگالی شبیه به چگالی آهن دارد. این نشان می‌دهد که این سیاره باید چیزی شبیه به یک توپ فلزی در حدود نیمی از اندازه زمین باشد. این بی‌نظمی را می‌توان این گونه توضیح داد که اگر پلوتون هسته اصلی سیاره منفجر شده باشد، برخی قطعات باید درست در منظومه شمسی شلیک شده باشند. شهاب سنگ‌هایی که اکنون در اطراف منظومه شمسی رؤیت می‌شوند ممکن است قطعاتی از این انفجار باشند و احتمالاً دنباله‌دارها از گازها و گرد و غبار سیاره تشکیل شدند. این اتفاق 500,000 سال پیش افتاده که منظومه شمسی در آن زمان بسیار جوان بوده است. جالب است که دانشمندان نظریه‌هایی دارند که ماه هم 500,000 سال پیش در مدار زمین قرار گرفته است. او فکر می‌کند پوسته این سیاره که ما آن را مالدک می‌نامیم سیارک ها بودند و پلوتون هسته مرکزی آن بوده است. گفته می شود که فوبوس و دیموس قمرهای مریخ ماه‌های مصنوعی هستند. آنها پس از انفجار مالدک توسط مریخی‌ها ساخته شدند و در مدار قرار گرفتند تا مریخ را در مدار خود تثبیت کنند و آن را در منظومه شمسی نگه دارند. به گفته گروهی از محققان، جنگ در بهشت که در کتاب مقدس توضیح داده شده است، یک جنگ هسته‌ای با مریخ بوده که سیاره سرخ را از هر زندگی موجود در آن خلاص کرده است. ویرانی‌های عظیم در بهشت در عهد عتیق گنجانده شده است، اما اکنون بسیاری بر این باورند که می‌توانند معنای بیشتری داشته باشند. در مکاشفات آمده است و جنگ در بهشت بود. مایکل و فرشتگانش با اژدها جنگیدند. در قسمت دیگر مکاشفه آمده است اما او به اندازه کافی قوی نبود و آنها جای خود را در بهشت از دست دادند. اکنون بعضی از نظریه پردازان بر این باورند که این جنگ در آسمان بوده که در مریخ اتفاق افتاده و تمدن را در سیاره سرخ از بین برده است. دکتر جان براندنبورگ، یک فیزیکدان پلاسما، در کتاب خود مرگ در مریخ میگوید که ایزوتوپ‌های هسته‌ای موجود در سیاره سرخ شبیه آنهایی است که از بمب‌های هیدروژنی روی زمین است و تمدن مریخ ظاهراً به علت فاجعه‌ای در سراسر آن سیاره
با منشأ ناشناخته از بین رفته است. به گفته محققان و نظریه پردازان، این جنگ یک نبرد بین سیاره‌ای بوده است که بین مالک و مریخ اتفاق افتاده است. آنها میگویند که این جنگ بین انسانوئیدها که در مریخ زندگی می‌کردند و خزندگان که مالک را اشغال کرده بودند رخ داده است. در حالی که مالک کاملا نابود شد، مریخ غیرقابل سکونت ماند و از ساکنان سیاره سرخ را مجبور به حرکت به سوی زمین کرد و آنها دو شهر و تمدن باستانی لموریا و آتلانتیس را بنا نمودند. گفته می شود خزندگان برای کنترل مریخ و بهره برداری از منابع برای خود در تلاش بودند. فرازمینی ها به طور منظم اطلاعاتی راجع به این جنگ بزرگ به انسان ها از طریق مختلف منتقل کردند. به گفته دکتر براندنبورگ، اگر ما از نشانه های فرضیه پایان مریخ درس نگیریم، زمین می تواند سرنوشت مشابهی را متحمل شود. او در کتاب خود می نویسد کشف تمدن مرده در مریخ که پایان آن ظاهراً فاجعه بار بوده درک ما را تقویت می کند که کیهان می تواند یک مکان خطرناک باشد و احتمال اینکه ما به همین روش نابود شویم هست. ساکنان متمرد مالک در یک جنگ اتمی قرار گرفتند تا به پایان برسند. آنها آنقدر حیات سیاره‌ای خود را خراب کردند که سرانجام از هم پاشید. حدس زده می‌شود با توجه به انتخاب پلوتون به عنوان پروردگار جهان زیرین در اساطیر و اخترشناسی، پلوتون زندانی برای عقب افتاده ترین و بدترین ساکنان مالک است. مالک جهان مرفه و سبزی بوده و مردمی که به یک فرهنگ واقعا پیشرفته نرسیده بودند، اما به مرحله‌ای رسیده بودند که امکانات فراوانی را در اختیار داشتند. آنها فلسفه‌ها را مورد مطالعه قرار دادند و علومی مانند علوم ما داشتند، ولی از جهات مختلف پیشرفته تر از ما بودند. این سیاره آنقدر مکانیزه شده بود که ربات‌ها از تمام وظایف خطیر مراقبت می‌کردند. ساکنان آن تکنولوژی سفر فضایی را پیدا کرده بودند. آنها می‌توانستند آب و هوای خود را کنترل کنند تا خشکسالی و قحطی فراموش شود. آنها به یک خودخواهی کامل رسیده بودند و به دنبال لذت بردن از لذت‌های زودگذر بودند، مانند اکثر مردم روی کره زمین امروز. علی‌رغم هوش پیشرفته، تمایل به شرارت و بی‌توجهی به خدا داشتند. آنها به غرایز خود اجازه دادند تا بر آنها حکمرانی کنند. آنها در میان خودشان جنگ نمی‌کردند. در حقیقت زمین تنها جایی است که ساکنانش با یکدیگر می‌جنگند. ساکنان پلوتون و بازمانده‌های آنها موجودات خطرناکی هستند و هر گونه عملی که به مردم روی زمین آسیب برساند را می‌توان به آنها نسبت داد. تنها دلیلی که آنها به سایر ساکنان سیستم آسیب نمی‌رسانند این است که آنها می‌دانند که موجودات دیگر تکامل یافته‌اند و هر گونه تلاش برای فتح برای آنها کشنده خواهد بود. در حقیقت سرنوشت آنها مهرموم شده است. بنابراین در اینجا یک دلیل خوب برای تلاش فتح زمین توسط پلوتونی‌ها داریم. آنها به دنبال پناهگاهی ایمن در یکی از سیارات درونی سیستم منظومه شمسی هستند. در آخر به این مطلب از کتاب اشیا توجه کنید. اشیا به لوسیفر اشاره می‌کند که همین نشان می‌دهد که این مظهر شیطان در سرچشمه زمین نیست، بلکه در سیاره دیگری در منظومه شمسی است. اشیای پیامبر نوشت: چگونه از آسمان سقوط کردی ای لوسیفر؟ چگونه شما به زمین آمدی و ملت‌ها را تضعیف کردی؟ لطفاً ویدیوهای دیگر من را در کانال یوتیوب من مشاهده بفرمایید. سابسکرایب را فراموش نکنید و مطالب من را با دوستان خود به اشتراک بگذارید. سپاس از همراهی شما.